گل و گیاه از وقتی که یه بذرن به آب، خاک، نور و املاح برای رشد نیاز دارن. اگه یکی از این موارد رو بهشون نرسونیم نمیتونن به خوبی رشد کنن و شروع میکنن به پژمرده شدن و مردن. آدما مثل گل و گیاهن، نیاز به غذا، آب، نور و خانواده دارن. همه اینا با همدیگه باعث میشه که یک آدم رشد کنه، اما فقط رشد جسمی. ما آدما علاوه بر همه اینا نیاز به توجه، محبت و آموزش داریم. یکی از اینا کم باشه نمیتونیم زندگی موفقی داشته باشیم. آی آدما، مواظب بذر وجودیتون باشید. گل و گیاه از وقتی که یه بذرن به آب، خاک، نور و املاح برای رشد